آرتروز یا اسپوندیلوز گردن که خیلی مشکل شایعی هستش و دوستان زیادی درخواست کرده بودن که براشون ویدیو تهیه بکنیم. این مشکل وقتی پیش میادش که آب و ارتفاع دیسک بین مهره ها کاهش پیدا میکنه. حالا چرا این اتفاق میفته؟ میتونه به خاطر افزایش سن باشه، به خاطر طولانی مدت نشستن، ثابت نگه داشتن اندام های ناحیه سر و گردن، شانه ها اتفاق بیفته. میتونه به خاطر حرکات تکراری طولانی مدت و تکرار شونده پیش بیاد که به هر حال این باید بررسی بشه. یعنی شما اگر که میخواین که مطمئن بشید که مشکلی که دارید آیا آرتروز گردن هست یا مشکلات دیگه گردنی دارید، حتما باید به پزشک مراجعه بکنید که از شما تست های مختلفی رو میگیرن، حالا تصویر برداری یا تست های دیگه که مطمئن بشن که مشکل شما آرتروز گردن هستش. حالا علائم آرتروز گردن چی میتونه باشه؟ قاعدتا ممکنه احساس درد داشته باشین، خشکی داشته باشین، کاهش دامنه حرکت تو ناحیه سر و گردن داشته باشید. حتی ممکنه که احساس سردرد که سردردتون از ناحیه پشت گردنتون شروع میشه. یه همچین دردهایی هم میتونه که نشان دهنده آرتروز گردن باشه. و در موارد شدیدتر ممکنه که حتی دستهاتون، شانه هاتون، بازوها و حتی تا انگشتاتون هم احساس درد و گزگز و بی‌حسی داشته باشین. اگه شما درد زیادی دارین، قاعدتا نباید تمرین انجام بدین و معمولا پزشک بهتون استراحت میده. اما وقتی که دیگه پزشکتون به شما اجازه تمرین رو داده، میتونید که از تمریناتی که تو این ویدیو براتون تهیه کردیم استفاده کنید، ولی اصلا فشار نیارید به خودتون و هر روز و مداوم و منظم تمرینات رو انجام بدید. حواستون باشه که حتما توی تغذیه‌تون هم با متخصص تغذیه مشورت بکنید و آبرسانی کافی باید اتفاق بیفته برای شما، چون به هر حال اون دیسک بین مهره هاتون هم دچار کم آبی شده و به هر حال املاح، ویتامین های لازم رو باید دریافت بکنید. حالا چه کارهایی ممنوعه؟ حالا از بحث یوگا اگه بخوایم صحبت بکنیم، تمرینات معکوسی مثل شیرشاسانا، یعنی تمریناتی که شما روی ناحیه سر دارید فشار وارد میکنید و روی ناحیه گردن، قاعدتا نباید انجام بشه و کاملا ممنوعه. اون تمرینات فلکشن، اکستنشن های خیلی شدید در ناحیه گردنی به هیچ وجه نباید انجام بشه. و حالا توی روزمرتون هم اگر که شغلتون یا فعالیتی که دارید با نشستن ها و ثابت موندن های طولانی همراهه، بینش حتما باید یکم حرکت بدید. میتونید حتی از نرمش های این ویدیو استفاده کنید. پس لابلای اون ثابت نشستن هاتون، مثلا اگر که خیلی اهل تحقیقین، تو کتابخونه میرید ساعت ها نشستید مقابل اون مانیتورتون یا کتابتون، حتما بینش 2 تا تمرین مربوط به این ویدیو رو میتونید که انجام بدید که از اون بی حرکتی خارج بشه. پس بی حرکت نباید خیلی طولانی قرار بگیرید و حرکات تکرار شونده هم همینطور. یعنی مثلا یه حرکتی مدام مثلا دوخت و دوز یکسان یا از این دست، این رو هم باید دقت کنید که بینش باید اون پوزیشنتون و حرکتتون رو حتما تغییر بدید. نکته مهم دیگه نحوه خوابیدن شما هستش. دمر خوابیدن کاملا ممنوعه برای این افراد. اصولا دمر خوابیدن خیلی وضعیت خوبی برای خواب نیست. حالا به ویژه برای دوستانی که مشکل آرتروز گردن دارن اصلا توصیه نمیشه. و نوع بالشی که استفاده میکنید هم خیلی مهمه. بالشتون کم ارتفاع نباشه و خیلی کوتاه نباشه و خیلی هم نرم نباشه، به خاطر اینکه میخوان که در واقع نگه دارنده خوبی برای گردن داشته باشین وقتی که استراحت میکنید. برای تمرین اول آماده میشیم. بشینید راحت، شانه هاتون قشنگ رها باشه، دستا رها روی پاها. خیلی آروم با چشمای باز سرمون رو میچرخونید، به سمت راست نگاه میکنید. این دامنه حرکتتون رو خودتون تنظیم بکنید، یعنی تا حدی که دردتون تشدید نشه سر رو میچرخونید. میایم وسط و سمت چپ، خیلی آرام. ادامه میدم. دم و بازدمم هم که از بینی داره انجام میشه. پس دهان بسته هست ولی چشم ها ترجیح هم بازه، چون داریم اودانا رو هم سیال میکنیم، یعنی انرژی سر و گردن، که چون حالت مارپیچ داره ممکنه که اگه چشمتون بسته باشه بیشتر احساس تهوع یا سرگیجه براتون ایجاد کنه. 2 دوره دیگه با هم انجام میدیم. دم، بازدم، دم،
میکنم خیلی آروم حرکت بدید، سریع حرکت ندید. بازدم. بعدش موقع استراحت توی هر تمرینی، هم این تمرین هم تمرین دیگه، اگه احساس تهوع یا سرگیجه داشتید چشماتون باز باشه، یه نقطه ثابت روبرو رو نگاه کنید. اگر نه میتونید که چشما رو ببندید. تمرین بعدی به این شکلی که شانه ها قشنگ رها باشه، حتما هم حواستون باشه که شانه نیاد بالا. بعد خیلی آروم گوش راست رو به شانه راست نزدیک میکنم. اینم باز دامنه حرکتیش به خودتون بستگی داره، یعنی ببینید تا چه حدی میتونید این گوش رو به شانه مربوطه نزدیک بکنید و راحت باشید و دردتون تشدید نشه. خب دم و بازدم جاریه، چشم ها ترجیحاً بازه، عجله نمی کنید. اینم میخوایم 5 جفت انجام بدیم. اگه دوست داشتید بیشتر تمرین کنید میتونید که ویدیو رو پاز کنید و حتی تا 10 تا هم تمرین رو ادامه بدید. خیلی آروم. استراحت. میرسیم به حرکت بالا و پایین قسمت چانه. ببینید دارم تاکید میکنم چانه، چون اصلا گردن رو ما خم نمی کنیم تو این تمرین. اگه درست انجام بدید یکی از بهترین تمرینات برای محافظت از گردنتون. ببینید حرکت تیلت یا حرکت عمودی تو این قسمت اتفاق میفته. من یکم میچرخم که بهتر متوجه بشید. اول صورت من روبروه، چانه رو به جلو و بالا میکشم. پس ببینید این غلطه، اینو نمیخوام، این خیلی آسیب میزنه. اینو میخوام، چانه رو به جلو میکشم بالا، بعد میام وسط. حالا چانه رو به داخل میکشیم، انگار داری باد میندازی تو قبقبت. این خیلی مهمه این تمرین، به این شکل. و بعد میاد رو بریم. پس ببینید به این شکل برمیگردم و به این شکل دوباره بالا، دم، داخل، بازدم، جلو و بالا، داخل. و استراحت. خب یادتون باشه تو تمرین قبل ما یه همچین وضعیتی رو داشتیم. برای این تمرین اول میخوام که این وضعیت رو بگیرید به چانه، یعنی قبقب انداختین. حالا دستاتون رو قلاب میکنید میذارید روی پیشانی. میخوام که با دستتون به پیشانی و با پیشانی به دستتون نیرو وارد کنید. لطفاً عمل و عکس العمل یعنی یکسان باشه. خب تا 5 تا نفس میمونم و اگه آینه جلوتون باشه میبینید که این عضلات جلوی گردنتون کاملا منقبض شده. در واقع میخوایم انگار که مثل بتون آرمه این قسمت عضلات گردنی رو تقویت بکنیم. حالا دوباره قبقب، بعد این دفعه دستاتون رو پس سر قرار میدید. دوباره با دست به سر، با سر به دست. لطفا مساوی باشه، یعنی سرتون نه به جلو بره و نه به عقب. اینم 5 تا نفس میشمارین ذهنن و بعد رها میکنیم. حالا میریم سمت راست، چون میخوایم دور تا دور رو تقویت بکنیم دیگه. دوباره یه حالت قفل چانه مانند، دست راست رو میارم میشه، یعنی سر من نه به راست و نه به چپ میره. میبینید عمل و عکس العمل. نفس جاری باشه ها، حبس نفس نداریم. و این قسمت هم که قبقب انداختیم. خب و سمت دیگه مونم انجام میدیم، اول به این شکل و بعد. پس خیلی مهمه که این قسمت رو اول یه قبقبی بندازیم که بهتر بتونیم تأثیر بذاریم. مرسی. اینی که ما انجام دادیم 1 دور بود. باز میتونید اگه تعداد بیشتر لازم دارین ویدیو رو پاز کنید و تکرار کنید. قبل از اینکه بریم سراغ تمرین بعدی، برای دوستانی که گردن درد دارید یه ویدیو خیلی کامل و جامع هستش که اینجا لینکش رو براتون قرار میدیم تو دیسکریپشن و میتونید که باهاش تمرین روزانه داشته باشید. خب برای تمرینمون اگر که رو صندلی نشستید میتونید دستتون رو ببرید زیر نشیمنگاه صندلی، یا اگه مثل من رو تختتون یا زمین هستید زیر باسنتون. اگه مچ درد ندارید قرار بدید. اگه مچتون درد میکنه نمیتونید وزن رو روش تحمیل کنید، همین ببرید پشتتون. اینو برای چی انجام میدیم؟ برای اینکه این شانه کاملا بیاد پایین و این قسمت عضلات استرنوکلدوماستوئید هامون اینا قشنگ کشیده بشه.
بعد با دست راستم یعنی دست مخالف سمت چپ رو میگیرم، آروم خم میکنم. حالا که خم کردم به این شکل به سمت بالا میچرخم، به آستانه دردم توجه میکنم، میام وسط و به سمت پایین. خیلی باید دامنه حرکتی رو با احتیاط انتخاب بکنیم. اینو میخوایم 3 جفت انجام بدیم. میبینید منم دامنه حرکتیمو خیلی کوتاه انتخاب کردم. ببینید که چه کششی الان ایجاد کردید روی عضلات گردنتون. خب حالا قرینش رو هم با هم انجام میدیم. جای دست رو عوض میکنم، شانه رها باشه. ببینید به این شکل آرام آرام، نفس جاری. مرسی. باز میتونید که ویدیو رو پاس کنید و چند دور دیگه هم خودتون تکرار کنید. برای این تمرین دست راستم رو میذارم روی شانه چپم، یه حالت ضربدری داره. بعد خیلی آروم چانه رو انگار قرار میدم روی بازو. ببینید خیلی مهمه که اگر به آستانه درد دارین ورود میکنین لزوما چانه رو نرسونید، اما نزدیک بکنید بهش. ببینید خب 3 تا نفس میمونم، بعد جای دست رو عوض میکنم به این شکل. قشنگ بیارید بالا که مجبور نباشید خیلی به جلو مایل کنید چانه رو و به این شکل. میبینید انگار که این میشه تکیه‌گاهی برای چانه ما. خب جای دست رو دوباره عوض میکنم به این شکل. یه چرخش ریزم باید بدم دیگه که قشنگ چانه من راحت بیاد روی بازو، مجبور نباشم که خیلی کشش ایجاد بکنم. یه دور دیگه هم با هم انجام میدیم. نفس جاری باشه. مرسی. برای این تمرین میخوایم رو شانه ها کار کنیم. اگه یادتون باشه تو ابتدای ویدیو گفتم که فقط ناحیه گردن احساس درد و ناراحتی ندارن. افرادی که آرتروز گردن دارن ممکنه شانه ها و حتی دست هاشون هم درگیر بشه. خب ببینید دستامون رهاست از طرفه، با یک دم از بینی شانه ها رو میارم بالا، یک کوچولو نفس رو نگه میدارم و بعد با یک آه از دهان شانه ها رو رها میکنم. اگر که میبینید که ریتمش باعث ایجاد درد میشه آرومتر شانه ها رو رها کنید. ببینید دم، میتونید آرومتر رها کنید. دم، 2 تا دیگه با هم انجام میدیم. میتونید که ادامه بدید تمرین رو. دست چپتون رو ببرید پشت کمرتون ولی فشار نگیرید تا هر جایی که راحتید. بعد دست راستتون رو میارین سمت چپ رو میگیرید، آروم خم میکنید. شبیه این تمرین رو داشتیم چند تا تمرین قبل، ولی اونجا داینامیک بود، اینجا ثابته. تا 5 نفس میشمارید و بعد آروم جای دست ها رو عوض میکنید. دست راست میره پشت کمر، آروم خیلی نرم انجام بدید. تا 5 تا نفس میتونید بمونید، نگاه ثابت باشه. مرسی. یه دور دیگه با هم انجام بدیم به این شکل. شانه رها باشه، نفس جاری. خیلی خوبه. نفس. بسیار عالی. بازم میتونید این رو تکرار کنید. دوستانی که دیسک بیرون زده در ناحیه گردنی دارید، تمرین اختصاصی شما رو اینجا براتون میگذاریم. لینکش هم که توی دیسکریپشن قرار دادیم و میتونید که جداگانه باهاش تمرین داشته باشید. خب گفتیم که ناحیه کتفمون هم میتونه حتی درگیر بشه وقتی که مشکل آرتروز گردن داریم. حالا این تمرین خیلی برای این قسمت میتونه مفید باشه. دستمون رو به این شکل قرار میدیم و بعد قسمت بین 2 تا کتف رو به هم نزدیک میکنیم، همون قسمت ترپزیوس میشه و رها میکنیم. دوباره انقباض بین 2 کتف، یکم نگه میداریم ولی نفس جاریه و بعد برمیگردیم. 3 رها میکنیم، صورت روبرو باشه. 4 رها میکنیم. 5 تا 3 تا نفس میتونید بمونید توی هر ایستی که داریم.
و رها میکنیم. خب قفل چانه رو دیگه خوب بلدین، چون تا الان تو حداقل 2 تا از تمرین‌ها این کارو کردیم. به این شکل بود، درسته؟ خب من این کارو میکنم تو این تمرین و بعد یه حالت هلالی سر رو به راست میچرخونم. دوباره میارم و به چپ. اینو با هم میخوایم 5 جفت انجام بدیم. باز وقتی که این قسمت قفل چانه رو ایجاد کردم، محافظت بیشتری دارم از گردنم انجام میدم. آهسته، عجله نکنید. حالا خواستید خودتون میتونید که تعداد بیشتر انجام بدید. قبل از اینکه این تمرین رو بهتون آموزش بدم، براتون یک ویدیو 1 ساعته برای مشکل گردن و کتف و شانه تهیه کردیم که اینجا براتون میگذاریم. لینکش هم تو دیسکریپشن قرار میدیم که بتونید که تمرین کنید. خب میبینید که این تمرین خوابیده هستش. حالا اگه خواستید میتونید که پشت گردنتون یا زیر سرتون رو پر کنید اگه براتون مناسب تره، اگه نه که بدون وسیله. پاهاتون هم ترجیحاً خم باشه که به کمرتون هم فشاری نیاد. خب خیلی راحت آروم سر رو به راست میچرخونم، بسیار آهسته میام وسط و به چپ. میبینید شانه های من کاملا رهاست، پس هیچ انقباضی نباید تو ناحیه شانه داشته باشیم. حتما میایم وسط مکس میکنیم و بعد سمت دیگه خیلی آرام. این هم یه 5 جفت با هم انجام میدیم، ولی اگه خواستید تعداد بیشتر هم میتونید که انجام بدید. مثلا وقتی که صبح بیدار شدید احساس خشکی رو دارین توی گردنتون، تو همون رخت خوابتون این تمرین خیلی به دردتون میخوره. یه دونه دیگه هم با هم انجام میدیم. مرسی. این تمرین هم برای تو رخت خواب خیلی براتون خوبه. ببینید همون در واقع چینتاک معروفه که تو وضعیت‌های ایستاده، نشسته و حتی همین خوابیده میشه که انجامش داد. به چه شکل؟ انگار که تاج سرتون داره میره به سمت بالا، دیوار بالا سرتون یه ذره بکشید و بعد همون حالتی که قبقب میندازین، قشنگ باید قبقب بندازید به این شکل. حالا یه دونه تنفس شکمی انجام بدید تو همین حالت قبقب، یعنی با دم شکمتون گنبدی میشه، قسمت دیافراگمتون داره کار میشه و با بازدم شل میکنید این قسمت رو. حالا این قسمت قبقب رو رها میکنید، یه دم و بازدم عادی و تکرارش میکنید. ببین تاج سر رفته به سمت بالا. حالا قبقب میندازید، یه دم شکمی، یه بازدم شل میکنیم، حالا رها میکنیم، یه دم و بازدم. یه دونه دیگه بهتون میگم. ببینید قشنگ این تاج سرتون انگار یکی داره از بالا میکشه، نشسته بالا سره داره میکشه. حالا این قسمت رو قبقب میندازید، دم شکمی، بازدم، رها میکنیم. حالا برمیگردیم و اگه خواستید تعداد بیشتر هم میتونید انجام بدید. اینجا براتون پلیلیست ویدیوهای کامل مربوط به گردن و کتف و شانه رو قرار دادیم که تمرین کنید. شاد و سلامت باشید.